چی شده اصغر؟ انگار خیلی به هم ریخته ای. چیزی نیست. با تمنا دعوا موا کردین؟ البته تمنا اهل دعوا کردن نیست که. خیلی مؤدب و متینه، رفتاراش همه خوبن. تو چت شده؟ حالت خوبه؟ نه نمیخواد دلت برای من بسوزه. اگه دلت درد میکنه بریم دکتر. خب درد که همش توی سرم میچرخی. به دکتر چی بگم؟ که شوهرم زدتم. ولش کن، خودم پا میشم میرم. من میرسونمتون. یه لحظه، دلیلشو نگفتیم. بگو. دارم ازت سوال میکنم. تمنا نامزد داشته خانده داشت. خب تا الان هیچی به من نگفته. من که میدونستم، حتی به سلما و کوثرم گفته بودم. یعنی لازم ندونستیم به منم بگی؟ چه فرقی برات میکنه؟ من باید میدونستم خانده داشت. خب الان فهمیدی دیگه. یه 10 دقیقه دیگه راه میافتی. آره دارم میام. شب که اومدم راجع به این موضوع با هم حرف میزنیم. فعلا خداحافظ. چی شده زنده داشت؟ حالتون خوب نیست؟ نه من خوبم. باشه ببین منو برسون خونه مامانم. من؟ خب به خانده داشت بگیم بی زحمت. بلد بودم به داداشت بگم. باشه بریم برسونم. نه الان نه. یعنی الان بچه هم خوابیدن دیگه. میدونی تمنا هم خونه نیست. به این بهونه اونم میبینیش. نمیخوام ببینمش. حالا مگه چی شده؟ میتونی ازش بپرسی. خب وظیفش هم هست که همه چی رو برات تعریف کنه. اینو من و شما میفهمیم زنده داشت، نه اون. آره بهم بگین هر وقت خواستیم برسونمتون. معلم امروز درس چی داریم؟ نمیتونی دوتا کارو با هم بکنی. یا لج کن یا عاشق باش. من لج نکردم. ببین اگه تو واقعا از هر دعواتون شده بود هیچ وقت نمیگفتم برو و منتشو بکش. ولی الان قشنگ معلومه که یکی یه چیزی توی گوشش خونده. برای چی گوش داده؟ چرا به جای اینکه سر من داد بزنی سر آقا اصغر داد نمیزنی؟ راستش اگه همچین اتفاقی برای من میافتاد بلافاصله میرفتم همه چی رو توضیح میدادم. یقشو میگرفتم و میپرسیدم چطور جرأت کردی در مورد من اینطوری حرف بزنی؟ خدا نکنه که یه روز همچین بلایی سرت بیاد که سر من اومد. وای حالا گریه نکن دیگه. چی شده تمنا؟ چرا گریه میکنی؟ وای حال بابا که خوبه؟ آره بابا که خوبه. آها پس حتما تلان چیزی گفته. آبجی تلان همه چی رو گفته مامان.
اون قدیما بوده که وقتی یه خواستگاری جور میشد مخفیش میکردن. الان نامزدا دست تو دست هم میچرخن. بعد اونم که از فامیلای شوهر خواهر تمنا بوده. حتما 24 ساعته میومده و میرفته. تمنا هم که با خواهرش زندگی میکرده. حالا دیگه خودت تا تهش رو بخون. تو الان داری اینو به من میگی؟ اجازه نداد به چیزی بگم. اون همه رو گفته. باید به اظهر میگفتی که چیزی نبوده بخوای ازش حرف بزنی. من هیچ حرفی باش ندارم. هنوز اینقدر عاقل نشدی که خودت بخوای تصمیم بگیری. زندگی داره از دست میره. تو رو به خدا قسم، مگه شوخی آخه؟ عقد کردی، عقد. برای چی اینو دعوا میکنی؟ مقصر اصلی آبجو تلانه. آخه تلانو چی کارش کنم؟ امروز قشنگ باش حرف میزنم. کاراشم تمامی نداره اصلا. فتنه پشت فتنه، دردسر پشت دردسر. حالا از این تعجب میکنم که تو و تمنا چندین ساعت با هم تلفنی حرف میزنی، بعد هنوز صلاح ندونسته بهت این موضوع رو بگه. خب حالا چی میشه گفت؟ از کجا میشه فهمید هر کی تو دلش چی داره میگذره؟ حالا دلا رو فقط خدا میدونه. بچه‌ها رو با خودتون میآوردین، دلشون تنگ میشه براتون. بفرما اینو ببین. برای چی دوتا خدمتکار گرفتم ها؟ برای چی حقوق میگیرن؟ بچه‌ها رو که نمیتونم 24 ساعت دنبال خودم بکشونم. آدم خودش هم 1000 تا کار داره دیگه. مراقب باش. برو کنار. مامان تمنا کجایی تو؟ بفرمایید، دختر نازنازیتون اومد. اسمشو آوردیم و رسید. بفرمایید، هر سوالی داریم بپرسید. با اجازه. کجا؟ بیا تو. نه من بیا تو، چیزی نمیشه. زنبو جان لطفاً چیزی نگین. منم برم نمازمو بخونم. بیا تمنا. صداش نکنید. نمیخوام ببینمش. بیا، این از هر چی داره میگه نمیخواد ببینتت. پس چقدر با هم دیگه تفاهم داریم؟ چون منم نمیخوام ببینمت. این چه رفتاریه تمنا؟ تو برای چی وایسادی؟ با اجازه میرم. فقط اومدم داخل شما رو ببینم. هر طور میلته. نمیفهمم برای چی بین همدیگه دیوار کشیدی. حتی نمیخواین همدیگه رو ببینیم. نه اصلا اینطوری نیست. آره واقعا اینطوری نیست. نمیدونم چرا تمنا نمیخواد تعریف کنه. اظهرم میگه من ناراحتم. چرا هیچی از نامزد قبلیش به من نمیگه؟ تو ساکت باش. گذاشتم بعداً حسابتو برسم. ببین پسرم، اصل قضیه اینه که نامزدی اون نزنم. لطفاً هیچ توضیحی ندی. هیچی. باشه پسرم برو. ولی یه حرفمو یادت باشه. نامزدی یه تصمیمه، یه تصوره که بعضی وقتا به سرانجام نمیرسه. ازدواجم تو آسمونا نوشته شده. عقد اصل ماجراست. چیزیه که خدا هم ازش راضیه. من میرم. خدا حافظ. تو هم حق داری دخترم. ولی اینم حقته که پایه های ازدواجت محکم باشن. الان تازه عقد کردی. پس برای چی داری با خودت لج میکنی ها؟ عجب حرف خوبی زدینا.
منم همینو داشتم میگفتم که رشته اعتماد خیلی نازک و زود میبره. یه دفعه تمام. تو نمیخواد دخالت کنی.